از اون طرف هم وکیل دی. سلام علیکم. خوبی؟ ای بدبخت کمک میشه چرش کنی؟ اون رد جوش رفتم تی زنگ زی رفتم به تی اگه خبری آبی خود در زیان تینو همون سلام علیکم. سلام، خوبی قبول؟ خسته نباشید. سلامت. بوین زمین خانم. ممنون. سلامت. خدمت شما. خیلی ممنون. دست دمت زحمت کشید. خواهش. باز زحمت دیمه میشه باز باش. نه بابا اختیار دارید. چه خبر؟ سلامتی هستم. خبر خاصی نیست. دوشت حالا سرسخت میره بارون ریزه. من امیر نشستم. به خورده چند ساعت رفتم که امیر زینه چمه باقی. درست. به خورده کمش اشتیم بومه. داخل روستا هم خیلی بارون میزد زمین خانم. خب خدا رو شکر. بالاخره مزاب پر برکت. تو چه خبر قطعی مدار؟ خبر خاصی که والا از طرف پسراموتونه که بهتون بگم. من همراه خواهر یحیی با اسماعیل رفتیم. اول با یحیی صحبت کردیم. یحیی بازم حرفای خودشو میزد. نمیدونم حالا نقشه خانه یا وکیله یا اینکه خود یحیی تغییر رفتار داده ولی متوجه خطراتش نمیشه. بعدش پسراموتون زنگ زد به اسماعیل. رفتیم نزد او و با یه صحنه عجیبی روبرو شدیم. اصرار داشت با یحیی صحبت کن جمیل خانم. همه کرامون چون من نیستی شادی؟ بله. خب این چه حرفی داشت باید نکنه؟ نمیدونم میخواست در مورد شهادی و نمیدونم اینکه یحیی باید شما رو طلاق بده و اینا صحبت کنه. چندی بدار بیا که مردم تو بدی بو الان اسماعیل میفتم در سر. حالا ما هم بهش اصرار کردیم. اسماعیل و خواهر یحیی یا همون دختراموتون به اصرار کردن که نیازی نیست با یحیی صحبت کنی. اگه با یحیی صحبت کنی همه تو خطر میافتن. حالا هر طوری بود که مجاب شد. ولی خب به نظر من که اگه میرفتین دنبال این که پدرتون یا خواهرتون زینب رو پیدا میکردین بهتر بود. الهی خوش و خواسته خوش دلت پذیرفت. یه پیشنهادی هم اسماعیل و دورامون بشتم. ده خوش زنگ زیگی خان بیام. الان اینی خشی خبر لوبر بازم؟ اگه منصرف نشه در طی این مسیر تا 10 روز دیگه که بخواد شهادیش و ازارتشون ثبت بشه در دادگاه خوبه. اما خب به نظر من که من البته اینجوری فکر میکنم با دیدن رفتار او به نظرم که منصرف بشه. حالا منصرفی چیزی نه را اسماعیل و دورامون لوبره. ترس ما هم از همین بود جمیل خانم. به اسماعیل گفتم بودش کو افتیم درد سر باز همون کار خشه چی اصرار داشتی این کار هر طور وابی با آخر برسونی. مهمتر از همه جمیل خانم این بود که خوب شد که اون روز شما خودتون رو بهشون نشون ندادید. اگه خودتون نشون میدادید به نظر من که خیلی بدتر میشد. الان دونه چی شد اصرارش داشتین اسماعیل و دورامون از اون طرف هم وکیل دی چی شد باشه ما این کردیم بی حالا بیشتر تلاش میشدیم چه زینب پیدا بشه. حالا چیزی که شده جمیل خانم ما باید تلاشمون رو روی این بذاریم که کاری که این پسراموتون چیزی بیایا نگه و کسی نفهمه که میخواد در دادگاه برای شما برای یا شاهدی بده. انشالله میتونه با قطعی مرداشی درم نخواهی که با سیکار الموسی دادگاه بیفتم به درد سر خصوص اسماعیل دورامون که الان خیلی درد سر دارم روز.
الان اگر یا بفهمه خدا اسماعیل و خان لویده دیشم حتما 100% یه بلای سرشاره. به نظر من جمیل خانم الان اسماعیل و خواهر یحیی کمی دچار استرس شدن به خاطر همین رفتار پسرموتون. اگه اسماعیل اومدن اینجا به نظر من اینه که باهاشون جوی صحبت کنید که هیچ اتفاقی نخواهد افتاد. بالاخره ما باید تلاشمون رو بکنیم. درست آقای خدمت، ولی بازم اسماعیلی رو روستا محال ممکنه یه درس سیش پیش نیاد. اون روزا خیلی اصرار اسماعیل شد، گفتم بیز که برای میخواد شمارت منینی خواب بریم روستا سیم خبر بیاری، ولی خوش قبول چی کاشتی پشیمونو. حالا ما امیدمون رو برای این میذاریم که پسراموتون پشیمون نشه، منصرف نشن و ازارتشون هم صد بشه. امیدوارم که همین جوری بشه. انشالله آقای خدمت. نهایتش اینه که اسماعیل هم باهاشون صحبت کرد، خواهر یحیی هم باهاش صحبت کرد که اگه قصد منصرف شدن دارید همین الان منصرف بشید. نه هیچ اتفاقی هم هنوز نیفتاده. حالا ببینیم واکنشش چی خواهد بود. من بوم درد سر زینب کوری زینب پیدا بکردم خوب خیالم راحت بیا باور زینب نترسی بهشینه راج بیا سی شادی ولی ترسان یه بریم سی شادی بوری میش بقیه نه بوم درد سر. نهایتش جمیل خانم اگر پسرموتون راضی نشه با پدرتون صحبت میکنیم، هر جوری شده پیداشون میکنیم. مجبور اومده خون برم روستا خدمت چاره نارم خون باید برم به یه طریقی مخفیانه برم به اوم ببینم. نی بود ایتون مشکل حل نی بود، های بدتری بود. حالا فعلا به کاراتون برسید، استرس به خودتون وارد نکنید. میره اودا چی جلو لومنه راتن لومن هاي جلوشة بجرب ده أولياء شنو اسماعیل گفته من در سر ندیرم مردم پستا هم ده میخوان آبا اصلا رسم اشتباه بکشی خیلی نیست حالا نه حالا تمرکزمون رو جمیل خانم برای این میذاریم که بازم میگم پسراموتون منصرف نشن. انشالله آقای فیلمردار خدا کنه به خیر خوشی بگذارید جریان نه یکی سی بیفته به درد سر نه یکی مجازات هم. در حال حاضر جمیل خانم یعنی الان که اسماعیل خواهر یحیی
شاید امیدشون از دست داده باشن به خاطر رفتار اون آقا. ولی خب شما نباید دست از تلاشتون بردارید. در حال حاضر نسبت به همیشه اسماعیل نیاز به امیدواری داره، نیاز به انگیزه داره. نه قد مرد اگه امید ما دست برم هیچی نصیبانی بود. یه متلاش شدم همش بی نتیجه بود. اما اسماعیل خیلی امیده میده. من باز می زمینه امیده هدم با دست به دست هم آبون تای رسمت شست بخیرن. اگر یه چی وسط کم بیار یا نامیده بود به ضرر بقیه تموم. به سلامه شما ترسش از اینه که به وقتی میخواد شهادی بده خان بفهمه دنبال این راه حله که یحیی با رضایت خودش و به صورت داوطلب رضایت بده. اینجوریه. درستی که آقای مداد ساله نیست واتساپ کنیم منیم اتفاقا چطور پیشه ولی میخواهم بید ما دست بابتی وسیله لمن قطعی مرداد همیشه باز زمت بود انجام وظیفه از زمین خانم. باسبانی کاره لمش خانه اگر مشی عیانی به چیل بجره ده همو سلابی بی رابی ده آخرین جلسه بی ولی خوب خدا را شد جام امنی یا دست رسید حالا هم پیدا نشده تا جریان هلا ببره سجل چی هم میگردم خیلی یالا سلام سلام علیکم. خوبی؟ خوبی سلامتی سلامتی. خبر؟ حسابی بارون زیره. ها خوب خدا را شد بابا آن اصلا برای بیا ها از یه تابیری شما یا شکال یابی اصلا ماشی دنیا بالا همون دومونه. ها تمام ایشون او یارم اصلا از یه تابیری نه هیچ زمین شوازی نه چوق زیره چه خبر؟ سلامت نظامت نه بیا. نه داخل روستا خیلی بارون زیا دوستان عادی زی. خوبی خداش. خدا را شد انسان اگر دیر بارون زی بدی خیلی خوبه این کار زی. بیا داخل نسر باشه الان یخته یکن گرما بگیرم یکن ساعت دو بی. چه خبر خوبی؟
خیلی سرد شد به خاطر این برفی چیزایی سکویل. بارون خیلی زی ایدرای دخل خرابابی خورده اودا خیلی جلوه تو مدومه باید سایبونش درست بجدیمه. بارون بی اصلا نتره سوزه بارون باسو هم بخاطر هم اوشه یه سایبونی داشته بیه ده بارون نیزی مال مینی ده اونیا الان تایی توی بخیری تا خورده جمع کنم دست در رکن. بیاره تتش بیاره تا جرد راحت بو نمیر راحت بیا بوشی نیخوا زحمت کشی بیا بوشی اسماعیل چه اتفاقی افتاد بروز ده برن سیتی کن توی جنگل ما بود مثل سیتی تعریف کن هسته در نکن اسماعیل انگار پچری یه حوصله‌ای نمیز قبل نیگه صده ده او سی تعریف کن تا یه چند سرخال بیاستده حرفی مونده بگو همه این موقع بارم منو به زینه می اختار استا من تعریف کرد باش لامت تویش بگو زبش توی چه دون گفتم بی کراموش رو بیاره که بریم شادی بیم و برفتم همو دنبال همو زینب گشتم بهتر بیم بخیر پیاشی چه دام یه طوری باش صحبتی چه دیم گفتم اکراموش شاید بهتر بود این نمیستم که هم زدش خانی رو منم ستویت زمشکنیم با یه وضعیت هم یا آمی که زدشی ره زنگلتی چه دو همون روز بگفت آقا من نیترام بیا اشتی همش لی نیچه ده نون مدانن سکنوی تحسان برای جامو به جمیله هم بونه بیرم باید نسده ازاوجدانی جرم اخمان حتی اوی ترم فرا کنوید
جایی برای دی خفایی نادی دیگه های بعد بچه کمش میچه چرش کنه زمینم نومه این کار دیش رفتی اومه؟ آه پریشونید منه باعث استرس میده چطوریه؟ یه اشتباهی کردیم زمینه باید کار میکردیم تقصیر خام بی نه تقصیر چه اشتباهی؟ میکرامود اون ستوی بگانسید اون رد جوش رفتم تی زنگ زی رفتم بی تی عیای با عیای صحبتی کردم یا اخمد زاد نی بود اون حرف الخشی زنه زنگم زی که بیا کار دارم رفتم اون رو گفتم صدقه میخوام برم با عیای صحبت کنم گفتم آقا چه صحبتی با عیای داری نه میخوام برم باش صحبت کنم بگم بیا برم بس رضایت به تا زمینه طلاقش بسونه بره گفتم آقا یه کار اشتباهی هر چیزی گفتم با یه اشتباهی محل نینا دیگه نه بگی گوشی جره گفتم کور گوشی جره با یا بخواست گوش بگی افتخار روز بعد یه چیزم بسش نیگو من زمینه ترسان ولی میروش ترسان لومو بر یک سن زحمت کشیم همش برباد بره موسی انقدر گفت اصلا بزار زینب با اون دنیتری میشه اعتماد با تموسو اشتباه میبی با برفتم با ادامه بیمده چی گفتم که نه باید گفتم که برفتیم با اکرام صحبت کردیم با برفتیم با همو زینب بعد توی بی حضابی پیاش کردیم بالاخره یکم طولی کشی ولی بهتر دیدم دونستیم که اگر موفقم نیابه بخوا یا نتونم بیا شادی بره تا زینب لومون نیا کرامون هم دشی خاص نتر برداشته بود ولی دل زرعت ناره دل زرعتی کار ناره خدا بحث مینه بحث نه چه فایده داره وقتی بیا برای قطنه الان این روستای 4-5 نفر انسان زینه ساعت یه چیشتین زینه بهش همین تا بچه بیان چومت خود یا بخوام بیا برای همین نه لو بهشان نه لو بخده ایشته نیست الان به نظرت سکنی کاری جواب بیده الان فقط باید دلوش بجریم که یه وقتی لو نره یا حرفی نزنه چون اگر حرفی به این قضیه یکی بفهمه بیافتیم در سر ورامون بیافتیم در سر عواقب بدی داره اسماعیلی اصلا ولش کن بی خیال بگو برای اصلا شادی تا پس بجی میخوا شادی بی باش گفتم آقا اگر این خیر خب بیا بره آقا شادی میخوابه سیما بیا ولش که دست همه چی نستش بزن نه خانی اومد نه خانی داره نه چطور دیدی ندیدی ولی ما بکن محل نینه زمینه دیگه حالا خوبابی اون روز که تو گفتی اگر مزاب نابی تا خمه نشونش بهم خوبابی اون خطه نشون نره دی بدبخت بیم ده خود یه چیز نمیبو اسماعیل برای بس بگو به چی لحظه شادی تنه قبول نشی بگو باید یکی افراد اصلی خانوادش بود یا دریش بود یا بهوش بود یا دویش بود اینطوری هم خوش منصرف اصلا انگار نرفت و سی شادی مون
حالا باید با آقای نادری هم مشورت کنیم. نه اگه این هم برش بگویم هم این اصول بهتری بود زمینسیم یا برش بگویم آقا این کار بکن اصولی که زده شروع نیستوری خواهی که بهتر هم حتی دوش برا حد کاری که لوی خیلی فقط باید تداش کنیم یه زداموش هم پرس ما داره نفر یه آمی که مای بینا یه وی کار شاید این راش بیا همه سیاش بیا شاید اصلا به دستی اومدی کارش شد شاید خواست خوش به من انتقام بگیره سیشی نلیشتی زینب باشه روسی کنه با او جوش روسی کنه ما نباید رفتیم سرام مطمئن بوی حالا چینه هم زینب بابی که زینب بخواست ها یه به بچه زینب بخواد در زینب اگه میخوامش ده اونم کرامو ویش وردن چه گون درس خونده نو مهندسی خان خیلی خاصش و زینب هنه نخواست و روسی فرار شد الان میگن شاید بخواه انتقام همون روزه بجره همین هم حسه یه احتمالش خیلی زیاده یه بعضی تم بگفتیه اگه همه ما بگفتیش هیچ وقت اینش نیچه دام الان دو طرف زینب نهانش دیگه آبرون رفته فلان برمان به اون طرف هم خود دریش تا جایی که مدونو دریش همانه دریش بیچه فرار چه ره همون دلش اسمش سبی حدیده زبی نه سبی نه باید کار بکنی نه اشت کسی نه مقصر نیکم مقصر خون بیام باید بیشتر احتیاط بکردیم اسماعیل ستمون تلاشته کردی و صداقت و راستگویی رفتی زیرو هیچ اشتباهی نکردی الان اون خشوی اشتباه کرده الان تصمیم گیره بیاسی شادی ولی باز پشیمونه خشو هم معلوم با خشو چند چنده دلشو خواه راست معلوم برداشت بون ولی باز هم پای بندی شد الان تنها کاری که میتونم کنم این که باید نظر داشته بومش که ما با کاری باید سر حتی بیری باید نه کاری باش کنیم که بیا برای شادی اصلا بیشتر درد سراب اگر خان بفهمه که این کاره کردی با هم کاری تبی سته ما عواقب شد خط به برادر گرفت زمیده مگه خان بفهمه فراری کنم نهایتش این که روستا فرار کنم اینو بحثی ما اینه که اینو دلنین مال امواشونو ولکن فرار کنه بحث اینه اینی که ما خیلی روستا واسین ترس شوینه و گرنه سیما هیچ فرق اینا من خانه بیادانم بفهمم این که من ایتان زندگی کنم ایتان برم یه جای اصلا کاری کنم بیا برای داخل بیا داخل تا هوا سرده میبایشینه به وادار کنی و انجام یک کاری وقتی خشو دلچونی خواه وقتی خشو بی رامینه ناعادلانه نقبولی کنن ما نداریم چی کار کنیم بالاخره باید عوضا بود ما یا بوی تونو واسه ما یه روزی عوضا بود حالا بیا الان عوض نبود یه ساله با عوضا بود 2 ساله با عوضا بود 10 ساله باید عوضا بود الان ما هم نتایمیش مطمئن بوده نسل بعدی نه عوضی که نه قبول ناره الان همین الان شایش دلش نیخواه کسی سیش تصمیم بگیره الان همین کرامو خواهم هم وزوری و با دستور خان بایشی در روسی نشه با او دور آموهنه عروسی شد زنش رفتین همونه یا بری نونو و زندهیشن راضی یا نه خبر ناری؟ خبر چندانیش نارم به نظرم تازه که اطلاع دارم به نظرم شیکه بیا همون کر به یک کری همون روستای موجباینی بیا نظرم به نونس چیده فقط همیشه اطلاع دارم بیورین داخل دوا سرده تا یه ساله فقط اینه که الان به فکر راه لی بوی دیگو چه کنیم؟ برای و دین زینب اسماعیل زای زینب مو بلند نیستی با او من حرفت نه قبول میکنی
هیچ راهی بهتر همی راه نیست. یکینا از این که تا نجابون همی کرامون بود چه وقتی لومون نره تمرکز موسر همی بود های چند روز چی بگذره چه در بوری میشته با من دادگاه در شاهدی ساعتی بوره در چاره ناری تا بخیم بدین زینبی کردیم ترسم جلسه دادگاه تا ممکنه و نفی حیاتمون مبوسه نه دادگاه طولی کشه زمیده دادگاه بین تا الان شادی نموری بخوا دوباره یا اعتراض بزنی تره حق اعتراض دار دوباره حق اعتراض داری پرونده طولی کشه چه بخوایی چه نخوایی ولی من ترسم این لومو به الان هم یه نظر خوبی که توی گوی دیتیم وقتی که بخوایم صرف زینب کنیم ما دیتیم هم کاری کنیم که یا منصرف نابو کرامود منصرف نابو هم زینب پیدا کنیم هزایی الان در صورت باید هم نجابان هم بویم هم بدین زینبی کردیم چه جایی وقتی پشیمونابی زینب بودیم باش من تلاش میکنم که همه طرف واسم بود مای همه درد سر همش به دوشت نرسمد اصلا وقت نکنید سیختا استراحت کنید زنده خود اصلا زیری تا موفقا بود نه خب بالاخره ما زنده متسنه زنده ما همینه روستایی که همه گرفتار مشکلات شابیمه یه روستا نبیده ما ایتون زد نکشیم که دست برو شروع یه سری کنیم سراب بیام نه کسی نیا سرده مو داخل نفس حالا تا دوشی به میگفت امید تا به دست من الان خود انگار ناامیدا بشید نه نامید نابیم دنبال راه حل بهتر هم چی کنم همونم یه راه حلی بزویم که نه برای کار خلافی که یه کار بیکنی که لیوسیده بدبخت هاویم بیا باید لومو به این بهترین کار دمینی که همین اعتماد داره اگر بخیر بدید به اون یا زینب هم بگردیم بالاخره اون هم مشکلات خشونه دار همین ترسان زیر آب سی همه ای کن الان مجبوریم دوش اعتماد کنیم لا بازم میریم جلو ما تلاش مونه که انشاءالله که خیره شاید یه اصلا یه آزماش به طرف خدا بوسیخون بخواه از صبر استقامت مونه می رد بسند مطمئن اون صبر بلند بیرونیم هیچ وقت شکست نخیریم الان تایر دوم آوردیم از این بعدم توکل بر خدا که مشکلات هم توکل بر برو داخل برو من داخلی سعدی
بفرما قفل مرد. در نکنیم من هر روز یا میگم زان توی بوم ولی خب ساره اینا زود شاید برم تکنیکی مجبورم روی طرف منم عالی روستا سکنه تصمیم روی طرف دوباره مرشدی سیت پیش بیا اسماعیل ساعتی الان وظیفه نارشه مراقب بوی مراقبه کارک بوشه من پرونده متری بود الان وظیفه زندگی خطه ولی در پذیرفتی چه کمه چه مکنی یه حرفه نزد پیشی کنی اسماعیل هیچی فکر که رم روستا مواظب اکراموت بوم ندیمش کار خطایی انجام نه لومو به بده اگر خدا نخواد هیچ مشکلی پیش نمیاد ولی بازم باید مراقبت الان تو تلاشی دیگه بسیار درد سر داری یا او رو اگر یه وقتی بره لومو بره ده خطبه بود هر طوری با بیزای منه پیدا کرد سردم هوا دیدم بیشتر بار میکنم بچاره اینا رو مجبورم فرمون کنم همیشه هم زمستون نیست بالاخره بهار میاد بالاخره خوشحالی ها همه چی سخت نیست نه با سخت بجر حالا به این زندگی نه ترجیح دام این شد برم دوباره با یایا زندگی تا یایا نیست الان که به باور رسیده پیشی کنم مردم هم گول حرف بچه خیلی یا مو چون که خواهی عوض آب تغییر رفتار داره ولی هیچ وقت باورش نمید نه یه پای نه تغییر رفتار هم دار بوده میدم برگردی میرسم تا مهلا بازم با همین روندی ریم جلو من این تغییر واکنشت بعدیش سنه بس واسه میت کرده تا ما برا کار ناری سلامت اسماعیل خدا مواظب خود بود نه وقتی بیافتیم در سر خاطر ما اگه خبری آبی خیده در زیان تینا همون دوه همون تنده جوشیگم هر اتفاقی آبی جوشیگم چی بیا اطلاعات بود یا با سارای نوی گم خفیر مردار رو با اسماعیل برم روستا هم مواظبش بود هم اگر یک کاری یه چیبی که مچش کنیم میخوام بیافتم در سر این همه زحمت چی چشیریم بیمون دواب سلامت